جان استخون آدم استخون آدم ببین آره نمیتونم تشخیص بدم. آجی تونل ته نداره، بعد اینجا داره هوا میکشه. هوا که از اینجا میکشه دیگه. بس کجا؟ از اینجا داره میکشه میگم داره هوا، یعنی بسته نیست. این سیاه هم ریشه درخت چوبه. کجا؟ دوست نداشتی به اینجا؟ چرا؟ ریدن تو اینجا. اینا اون ذراتی بود که من میگفتم. کدوم؟ اینا برق میزنه. این سیلیسه دیگه. سیلیس بکش ردیاب نیست. جا واسه وایسادن داری؟ اوه ادامه داره، من اصلا حواسم نبود. آره ادامه داره. واقعا اینجا قطعا اینجا داره آب نشینده ریزش کرده آمده پایین. من به پیام مردم. نه چه؟ خب اینه چرا دوباره گربه زدن به سمت پایین؟ پشخه داری؟ پشه
فکر کردم راه میده الان نمیدونم. خود درست ببین معلوم چند. خب ما اون بالا سنگچین داریم، اینجا بسته شده، مسیر اینجا بوده داداش. یعنی اینجا تمام شده مسیر؟ نه نگاه کن، مسیری که بعد اینا میافتادن توش اینجا بوده، ولی خب چرا اون ورم راه داره، باید بریم دنبالش اینو بگیریم. میگی؟ اونجا این کار الان نه. ملاتی من اینجا نمیبینم. ملات نمیده که این میره میخوره به خشت. باید خشت پیدا میکرده اینجا. سفالی هم ندیدم، تو دیدی؟ این چیه تو بیرون؟ این سفاله اینه. بکشیش بیرون ببین. البته نه، از این سنگ بادونی های توی همون چیزه خبر میزدیم ما اونجا. سنگ بادونی همون جای. ولی که اومده اینجا تموم شده. اینجا الان تموم نی. ها؟ اون جلوتر چیه؟ اون انگار کندن. دستکن خودش. الانه. آره خود بازی ببین خراب کردن این سقف هم برک کردن ریخته. فکر کردن اینجا چیزیه خراب کردن. شاید به پایین راه میداده معلوم. این انتهاش همونه یا نه راه داره؟ اینجا نه اینجا که نی. مسیر ولی خب اینجا شبیه میلچا میمونه. این اونجا نگاه کن سنگا، این سنگای اینجا. خب اینجا ریشه داریم دیگه. اینجا زردی نباید بگیره. اینجا زرد اگر فرکانس زرد بدین شما نباید بگیره دیگه. نمیدونم که به اینجا معلوم نیست اینجا رب داره یا نه. امکان داشته این ورودی باشه.